یکی از اشارات علمی خیلی بزرگ در قرآن همانا بحث کشتزار بودن زنها هست. خیلی از غیر مسلمانان به این باور هستند که اسلام برای زنها ارزش قائل نیست و ارزش زن به مثابه ارزش یک کشتزار هست و فقط برای روابط جنسی استفاده میشه. همون گونه قبل از اسلام، یعنی قبل از قرآن، زن مثال یک کالا خرید و فروش می شد و هیچ ارزشی در جامعه نداشت. قرآن آمد و ارزش واقعی زن را برای ما نشان داد. حالا در آیه 223 سوره بقره از یک کلمه کشتزار الله متعال استفاده می کنند و با این تعبیر غیر مسلمانان تلاش می کنند که آیات قرآن را زیر سوال ببرند، در حالی که عمیق‌تر اگر بر آیه نگاه بکنیم به یک اعجاز علمی خیلی بزرگ در این آیه متوجه میشیم. چند اعجاز علمی که الله متعال فقط در یک آیه او را برای ما جاگزین کرده و با دقت علمی امروز ما تانستیم این علم را کشف بکنیم، در حالی که الله متعال 1400 سال پیش در قرآن با این همه زیبایی این علم را بر ما بیان کرد که همانا مربوط علم امبریولوژی از لحاظ طب میشه که تمام کتب معتبر امروزه این مسئله را تایید میکنه، از جمله گایتون هیستولوژی یا هم گریس آناتومی و جان کرایراس هیستولوژی. این کتاب های معتبر بخش های امبریولوژی هستند در هیستولوژی. خب میریم روی آیه. شما قسمی که در تصویر میبینین در آیه 223 گفته شده که زن همچو کشتزار تعبیر شده. ما این سوال را مطرح کردیم که آیا این آیه چقدر میتونه جنبه علمی داشته باشه؟ از بررسی های علمی تعبیر کشتزار در آیه 223 سوره بقره الله متعال گفته که نساؤکم حرث لکم. اول ای که زنان کشتزار شما هستن، در این ببینیم چه علم نهفته است. دوم گفته فأتوا حرثکم انا شئتم، بیایید کشتزارهایتان را آنگونه که میخواهید. از دیدگاه علم امبریولوژی این تشبیه بسیار بسیار دقیق هست. رحم زن همانند زمین آماده برای کشت است. تخمک گذاری مانند آماده سازی خاک برای پذیرش بذر هست. اسپرم مرد همانند بذر وارد رحم می شود و در صورت لقاح جنین شکل می گیرد. اندومتریوم در رحم نقش حیاتی دارد. یک لایه داخلی در رحم تشکیل میشه به نام اندومتریوم. لایه داخل رحم اندومتر در هر چرخه قاعدگی در هر 28 روز آماده پذیرش تخمک بارور شده میشه که توسط اسپرم بارور شده باشه. اگر القاح صورت بگیره این لایه اندومتر حفظ میشه و خانم دیگه باردار نمیشه. باردار میشه و دیگه این چرخه یا سایکل حیضش اتفاق نمیفته. چرا؟ وقتی اون لایه را حفظ میکنه که اون لایه حفظ شود تا این جنین یا امون لقایی که صورت گرفته تخمک بارور شده در اونجا کشت بشه. بلاستوسیست در دیواره رحم کاشته می شود، مشابه کاشت بذر در خاک. همونگونه که شما دانه را در خاک بذر میکنین بذر میشه. خب این تشبیه در زمانی بیان شده که هیچ دانش علمی درباره لقاح رحم یا جنین وجود نداشت و نشان دهنده عمق و دقت بیانی قرآن هست. حالا در یک تصویرم اگر ما بخوایم این مسئله را به شما نشان بدم اینجا، این هست که شما ببینین این تصویر را میخوام براتون ببینین. این یک اندومتری هست که تشکیل شده و در اندومتری که تشکیل شده این تخمک مثال یک دانه‌ای که در زمین کشت میشه در حقیقت کشت میشه.
حالا نه تنها از لحاظ علم امبریولوژی، بلکه اگر یک عمق دقت بندازیم در این آیه نساؤکم حرث لکم، با کار بردن تعبیر کشتزار یا حرث برای زنان تنها از جهت آمادگی طبیعی آنان برای باروری نیست که رحم خود را آماده می سازن مثل زمینی که برای کشت شدن آماده میشه، بلکه از لحاظ معنوی هم این آیه خیلی خیلی معتبر و دقیق هست. چرا؟ به دلیل این که توجه مخصوصی است برای مردان به همسرانشان. این آیه تاکید داره که شما مانند باغبانی که لحظه به لحظه از زمین خود خبرداری میکنه و میخواه که زمین را محافظت بکنه و مزرعه را شاداب و سرزنده نگهداری بکنه، مردان باید زنان خود را این گونه شاداب نگهداری بکنن تا زنان هم برای اونها محصول بیشتر بشه و همان گونه زنان به اونها احترام و عزت قائل بشه. حالا از اینجا گفته که فأتو حرثکم انا شئتم، چه علمی نهفته هست که شما هر گونه که میخواهید زنانتان را وارد شوید. یعنی نعمتی که خدا به شما ارزانی کرده در زنان که از واژه کشتزار استفاده کرده، این همسو با هدف خلقت انسان هست که باید استفاده شود، نه این که زن فقط برای وسیله کامجویی و لذت باشه، بلکه ارتباط زناشویی را اینجا الله متعال بیان میکنه که شما باید در ارتباط زناشویی بسیار بسیار دقیق باشین و عمیق از این مسئله برخوردار باشین. چگونه ممکن هست 1400 سال پیش در قرآن از چنین علمی حرف زده باشه که امروزه علم طب و امبریولوژی برای ما بیان میکنه؟ آیا این را یک معجزه بزرگ قرآن نپنداریم و نگوییم بر حق هست ذاتی که 1400 سال پیش قرآن را با این همه علم و کمال برای ما فرستاده تا ما از آن بهره ای درست ببریم؟ السلام علیکم.